به شما ایمان بده، سلامتی بده. من خودم از آقای روحانی، مثلا از بقیه رئیس جمهور ایران آقای احمدی نژاد، اینا همیشه میگفتن الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله و صحبه. اینا من بارها شنیدم از و این که کسی صحابه را شریک اهل بیت علیهم السلام و همپایه اونها در صلوات قرار بدهد، این ظلم عظیم بر محمد و آل محمد علیهم السلام. صحابه را خداوند متعال از صلوات محروم داشته. اگر صحابه مستحق صلوات می بودن در نماز، خود عمریه در نماز خودشان نمیگوین اللهم صل و سلم و زد و بارک علی سیدنا محمد و علی آل محمد و علی اصحابه، نمیگوین، فقط آل محمد علیهم السلام را مورد صلوات قرار میدهند. لذا این ظلم عظیمه و جمهوری اسلامی بدعت‌هایش کم نیست. وقتی که رهبر شما فارغ التحصیل عمام منصوری باشد، دیگر او بر سر ملت، بر سر امت، بر سر اسلام چی می آورد؟ بعضی از رفقا میگویند که شما یک ادعایی کردید دلیل ندارید. شما چقدر نادانید. من دلیل دارم. من که حمام منصوری را میگویم قضیه مفعول بودن آقای خامنه‌ای این بدون دلیل نیست. ما اینجا شاهد داریم. بله این قضیه معروفه، مشهوره، ما شاهد داریم، شکر خداوند متعال. اما خب شاهدها را نمیتونیم الان ما اینجا معرفی بکنیم. بله. حالا اطلاعاتی های ایران اگر میخواند که شاهد دلیل، من یک اسم میگم اطلاعاتی های ایران یادشان باشه. آیت الله حسن رسا، این یک کلمه گفتم دیگر. این اطلاعات های ایران این حالا خودشان متوجه میشن که قضیه در کجا هست. حالا اونایی که کم اطلاع دارن میدونن. خلاصه قضیه تفصیلات داره. که این آقای خامنه‌ای رقاصه رقص با و کرم و کیسکش حمام منصوری و مفعول جمع غفیر از گردن کلفتان و سبیل کلفتان ایران و منطقه، وقتی که این رهبر شده، دوستان محترم شما چه توقع دارید بر مملکت، بر کشور، بر تشیع، بله این بلاهایی که ما حالا میبینیم اینها نازل نشود؟ اما احمدی نژاد اگر رئیس جمهور شود با اون جنونش، با اون دیوانگیش، ایران این کشور پربرکت، این کشور با مردم خیلی شریف، با مردم با استعداد، با فرهنگ، با تاریخ، با ایمان و این مردم که بسیار در راه دین، در راه اسلام از خودگذر هستند، این مملکت و با این همه غنای مردمی و غنای طبیعی و غنای علمی، این کشور تبدیل بشود به کشور فقیر مورد تحریم، که بله حتی اون قطر که یک لقمه بیش نیست، قطر یک لقمه بیش نیست، حق ایران را میخورد، نوش جان میکند. اون چاهای نفت و گازی که شریکه، هر دویشان با ایران نصف شریکه، اون میخورد و میلیاردر شده و با همون پول ایران، با همون پول نفت شیعه داعش را سپورت میکند، گروه های تروریستی را سپورت میکند در تمام دنیا، تلویزیون های وهابی را سپورت میکند، کتاب های وهابی چاپ میکند، مجلات وهابی چاپ میکند، مدارس وهابی را سپورت میکند با همون پول، و به ایران بله دهنم کج میکند و ایران هیچ. بعد آقای خامنه‌ای اونجا نشسته، بیاد در نماز جمعه اونجا دم از غیرت و دم از عزت میزنه. کدام عزت، کدام غیرت، کدام بصیرت آقای خامنه‌ای؟ اگر غیرت داشتی، اگر عزت داشتی، اگر بصیرت داشتی، تو در امام منصوری اونطوری به تنفروشی حاضر نمیشدی. و حالا بگیم اون جوانی بود و گذشت و اینا. بعد از جوانی هم که تو مشکل داشتی، بودیش هم که معلومه. حالا اون مسائل شخصیته، شاید عادت کردی مثلا، حالا کار نگیری با اونا. خب اما این هایی که ما که واقعیت را میبینیم که تو به این سر این کشور بر سر تشیع چی بلاهایی را آوردی توی ملعون. بله و اینها سبب اصلیش بینندگان عزیز چیه؟ عمر مثلا، شما مثلا دشمن امیرالمؤمنین علیه السلام بود، علت اصلیش چیه؟ علت اصلیش اینه که این بله از نسب خطا بود، بعدش هم که بله از لحاظ مردانگی مورد خلاصه ظلم و تجاوز و
تشدد جنسی قرار گرفته بود. علت اصلیش اینه. در روحیاتش که بگردی علتش این پیدا میشه. آقای خامنه‌ای هم مشکلش همینه. یک آدمی که مفعول بود در تمام زندگی. حالا بله او اگر اینطوری و تمام جا بله نجاست خود را نیندازد، دیگر از او توقعی غیر از این نیست. ولی این هدیه‌ای بود. این قطعه بله استنباطات خیلی دقیق علمی بود، هدیه بود برای علمای کفایت الاصول، مدرسین کفایت الاصول در حوزه علمی قوا.